اگه محور حرکتی دقت نداره همین الان کارگاهتو منفجر کن. سانتیمتر؟ شوخیت گرفته؟ میلیمتر؟ نه. دهم میلیمتر؟ بازم نه. دقت یونیتامون تا صدم میلیمتر میره. این دقتش به چه کاری میاد؟ به درد دستگاهی CNC، لیزرهای برش و عکاکی با دقتی که حتی فکرش هم نمیتونید بکنید. درصد خطاش تقریبا نزدیک به 0 و به جرئت میگیم تو ایران مشابه نداره. برای اطلاعات بیشتر حتما پیج ما رو فالو کن و برای مشاوره رایگان کلمه یونیت و این زیر برام کامنت کن تا مهندسینمون باهاتون ارتباط بگیرن.